صبح بخیر. داریم میریم اسلام شهر برای بازی داماش و آریو اسلام شهر. آریو یک از تیمایی که دو ردهای بالا جدول یکی از شانس‌های اصلی صعود به لیگ برتره و تیم خیلی خوبی هم داره. 2 بار باخته فکر کنم تو این فصل. طبیعتاً با توجه به وضعیتی که می‌دونیم احتمال باخت داماش قابل توجهه، ولی خب به هر حال ما می‌دونیم که این بازی رو ببینیم، ممکنه که نتیجه بهتری رو هم جبر روزگار کاری کرده که ما در قول هر تیمی داریم بازی میکنیم این احتمال باخت رو بدیم و این ناراحت کننده است، اما در صورت ما داماش نیاز نیست که هر تیمی رو واسه خودمون گنده کنیم. تکمیل بود، ضایع شدیم. بریم ماشین سوار. مترو آزادی قشنگ پنجره داره، هر کاری طرف داره روش میکنه. دردونه بر سفر
سرنوشته جدایی. خب دیگه بازیگوشی بسته، بریم اسلامشهر دیگه. بسته. خب ما یکم با تأخیر رسیدیم، مثل اینکه آریو یه گل هم زده. هوادارا به این شکلی که میبینید دارن تیمشون رو تشویق میکنن. جالبه. جایگاه خبرنگار وضعیت اینجوریه. آدم بازی بدون تماشاگرش لطفی نداره. نتیجه بازی تا کنیم اول به پایان رسید با نتیجه 1-0 به آریو اسلامشهر. خب طبق معمول خارج از خانه دوباره داریم شبیه پارسال میشیم و توپ و موقعیت رو در اختیار داریم، اما اون استفاده که باید رو نمی کنیم ازش و تو دفاع هم آسیب پذیریم. به هر حال یک جایی باید این روند تغییر پیدا کنه. جامون عوض کردیم یه خود کمتر از 10 هفته تا رسید روز قربانی باید دید تقابل تیم‌های دوم و 14ام جدول رده‌بندی تو بازی امروز در اسلامشهر با چه نتیجه‌ای به اتمام میرسه. آقا یوسف نیمه دومم شروع شد. باید دید که آیا داماش میتونه بازی برگرده یا خیلی. حالا چرا؟ سپر زیرتون بودو. خیلی حیف شد، موقعیت خیلی خوب، خیلی موقعیت خوب. نمیدونم بازم اینجور موقعیت بیرون بیاد تو بازی هم. محمد رستمی
موقعیت‌هایی رو از دست میدیم که تک و پهلوی آدم برکنه. برنج وقت رو برد 5 دقیقه فرصت داریم که از شکست فرار کنیم. پایان بازی با شکست پیش کاماش مقابل شادی ها رو خیلی تیم‌های دیگه هم مقابل ما داشتن، ما هم در مقابل خیلی از تیم‌ها داشتیم. اینا جزئی از فوتباله. امیدوارم یه روزی نوبتمون هم برسه دوباره و هوادارمون در حال جشن سالی باشن برای یه موفقیت بزرگ. وقتشه که بریم. خب باید اتوبوسی پیدا کنیم وسط که رشت ببره و مثل رفتنی ما رو ضایع نکنیم. خدا میدونه دفعه بعد که گذارم به تهران باز میشه در خیلی زود، شاید با فاصله بیشتر، شاید ساعت 1:30 شب یه توقف کوچیک بنورایی داشتیم. در واقع مسئله دانش بیشتر مسئله جوان و بی تجربه بودنم.
وگرنه امروز واقعا به خصوص نیمه دوم تیم آریو رو اسیر کرده بود تو زمین. داشت میگه داره صعود میکنه برای برتر، یعنی بخوایم حتی غیر جانبداران هم ببینیم بازی دست تیم بود، ولی خب اون تجربه لازم برای ایجاد موقعیت‌های خطرناک نداشت و خب تا این تجربه حاصل بشه باید هزینه‌های زیادی تیم بده، امتیازهای زیادی از دست بده تا ماش در واقع بیشتر فقط به تجربه نداشتن نه هیچ چیز دیگه. در چنین وضعیتی اومدیم رشت. سه و 36 دقیقه دیگه وقتشه بریم. دیگه خیلی دیره تا دیداری باید بوده.